سلام به شما عزیزان و همراهان خوب چنل دکتر جاوید. در این ویدیو میخوام در مورد نشانه ها و علائمی از بیماری های کبد صحبت بکنم که در واقع دارن به ما هشدار میدن، چون بدن ما کاملا هوشمند هست و هشدارهایی که میدن قابل توجه و کبد که در عمق وجود ما هست و سنگ سبوی ما هست، وقتی میخواد بگه من بیمار هستم با نشانه هایی که بروز میده در واقع ما بایستی بریم سراغش و درمان کنیم، خودمون رو به متخصص مراجعه بکنیم و سریعتر برطرف کنیم مشکلاتمون رو، چرا که کبد مهمترین غده بدن و بزرگترین غده بدن هست و کارهای بسیار مهمی رو انجام میده. هم نشانه ها رو میخوام بهتون بگم در این ویدیو، هم علت ایجاد بیماری های کبدی و در انتها اگه حوصله داشتین درمان بیماری های کبدی به روش خانگی و ساده رو هم که مجرب هست و تجربه شده هست و خدمت شما عزیزان خواهم گفت. با من همراه باشید با یک ویدیوی فوق العاده جذاب. نشانه اول آسیب های کبدی که یک هشدار هست رنگ مدفوع هست. عزیزان رنگ مدفوع بایستی زرد یا قهوه‌ای باشه. زمانی که مدفوع بیرنگ میشه یا خاکی رنگ میشه نشان از کاهش ترشحات صفرا هست و صفرا که رنگ زرد رو به مدفوع میده و باعث هضم اسیدهای چرب و باعث هضم چربی ها میشه. اگر کم ترشح بشه رنگ مدفوع سفید و بیدرنگ میشه که اولین هشدار و نشانه مهمی از بیماری کبدی هست. اختلال دوم که میتونه نشانه آسیب کبدی باشه اختلال دید در شب هست. کسانی که اختلال بینایی پیدا میکنن در شب و خوب نمیبینن میتونه ناشی از کمبود رتینول یا ویتامین آ باشه که برای جذب ویتامین آ عزیزان نیاز به اسیدهای چربی هستش که کبد بایستی بسازه و ترشحاتی که کبد بایستی انجام بده برای جذب ویتامین آ از روده. بنابراین وقتی که به طور ناگهانی دچار اختلال دید در شب میشید حتما برید سراغ کبد و بررسی اختلالات کبدی. نشانه بعدی خشکی چشم و برخی التهابات چشم و درد چشم هست عزیزان که میتونه به خاطر احتقان کیسه صفرا باشه. بنابراین زمانی که دچار التهابات چشمی میشیم باز بایستی به کبد و کیسه صفرا مراجعه بکنیم. نشانه بعدی اختلالات کبد تورم پای راست، مچ پای راست به پایین تا نوک انگشتان هست که شما وقتی که دستتون رو فشار میدید روی پا میبینید که در واقع جای دست میمونه و فرو رفتگی ایجاد میکنه. در روی پای راست هست که میتونه نشانه اختلال در سیاهرگ پورتال وین باشه و این هم یکی از نشانه های اختلالات کبدی هست. نشانه بعدی نقطه ها یا لکه های برآمده زرد رنگ یا سفید رنگ روی پلک ها هست که به دلیل اختلال عملکرد کبد نمیتونه مازاد کلسترول رو در واقع تصفیه بکنه و اون مازاد کلسترول میتونه روی پلک ها یک نشانه پوستی ایجاد بکنه که اون نشانه پوستی هم برمیگرده به مشکلات کبدی. نشانه بعدی اختلالات کبد درد در ناحیه سمت راست و احساس سنگینی در ناحیه سمت راست هست. زمانی که عزیزان ترشحات صفراوی غلیظ میشه و هنگام عبور از مجاری صفرا در واقع با فشار رد میشه احساس سنگینی هست، مخصوصا بعد از غذا که این فشار و سنگینی گاهی وقتی در ناحیه سمت راست قفسه سینه هست و گاهی هم میتونه ناحیه کتف و شانه رو درگیر بکنه، سمت راست رو که عصب فرنیک هم درگیر بشه و اون دردی که در اون ناحیه ایجاد میشه از نشانه های اختلالات کبدی و فشارها و رنجش های کبد هست. نشانه بعدی مشکلات کبد ایجاد دانه های قرمز، بنفش و کبود، بصورات کبود، لکه های کبودی در پوست بدن، در جای جای پوست بدن ما میتونه در واقع این لکه ها ایجاد بشه که باز به دلیل اختلال عملکرد کبد برخی از پروتئین هایی که در انعقاد خون نقش دارن در واقع تولیدشون کم میشه و میبینیم که این لکه های بنفش یا تیره یا قرمز رنگ در قسمت های از بدن به صورت نقاط ریز یا کمی بزرگتر در واقع دیده میشه. نشانه بعدی اختلالات کبد ترک کف پا و پاشنه پا خصوصا هست. ویتامین B3 یا نیاسین عزیزان برای پوست شفاف و با تراوت نیاز هست. زمانی که کبد دچار اختلالات میشه این ویتامین میره به سراغ برطرف کردن اختلالات کبدی و کمک میکنه به کبد و این ویتامین در بدن کم میشه. کاهش این ویتامین
میتونه منجر بشه به خشکی پوست، خصوصا در ناحیه کف پا خشکی ایجاد میشه و ترک کف پا و پاشنه پا رو شاهد خواهیم بود. نشانه بعدی مشکلات کبدی عزیزان خارش پوستی هست. خارش های پوستی خصوصا در ناحیه کف دست و ناحیه کف پا. بعضی وقت افراد احساس میکنن دائما بایستی این بخارونن اون قسمت رو، چرا که صفرای اضافی در اون ناحیه تجمع پیدا کرده که این هم به دلیل اختلال عملکرد در تصفیه اسیدهای چرب در کبد هست و ترشح زیاد هیستامین در جریان خون این رو باعث میشه. نشانه بعدی عزیزان روی ناخن‌ها ایجاد میشه. زمانی که اختلالی در کبد ایجاد بشه به دلیل اختلالات در اکسیژن رسانی به صورت ناگهانی ناخن‌ها سفید رنگ میشن و ضخیم میشن، اصطلاحاً بهش میگن ناخن‌های چماقی شکل. نشانه بعدی ادرار تیره هست. رنگ ادرار زمانی که از رنگ زرد بره به سمت قهوه‌ای و تیره شدن، این نشانه از اختلالات کبد میتونه باشه عزیزان، چون کبد در تحلیل گلبولهای قرمز فرسوده نقش داره و بیلیروبین رو بایستی تصفیه بکنه. زمانی که در اختلال در تجزیه بیلیروبین پیش میاد، انباشته شدن بیلیروبین در خون و بدن چون میخواد این رو دفع بکنه از طریق ادرار، بنابراین رنگ ادرار توسط بیلیروبین تغییر میکنه و پررنگ میشه که البته رنگ ادرار زمانی که تیره میشه گاهی به خاطر مصرف دارو هم میتونه باشه، داروهای ضد بارداری، داروهای خواب‌آور و مصرف بیرویه برخی از آنتیبیوتیک ها هم میتونه رنگ ادرار رو تیره بکنه. نشانه بعدی پوست زرد هست. زمانی که پوست بدن زرد میشه، خصوصا در ناحیه صورت این اتفاق میفته یا در ناحیه سفیدی چشمی این اتفاق میفته عزیزان، حتما بایستی برگردیم به کبد و بیماری به نام یرقان هست یا زردی که مربوط میشه به عدم توانایی کبد در تصفیه بیلیروبین خون و این زردی در واقع در چشم دیده میشه که میتونه به خاطر ویروس های مثل هپاتیت باشه یا مصرف مواد مخدر باشه یا مسمومیت هایی که در کبد در واقع باعث این بیماری شدن. بنابراین این همی که نشانه بسیار مهم و قطعی برای بیماری های کبدی و اختلالات کبدی است. و نشانه بعدی اختلال کبدی رگ‌های تارعنکبوتی هست. رگ‌هایی که زیر پوست نمایان میشه میبینیم و به صورت یک نقطه رنگی که ازش رگ‌های منشعب میشن که در اثر تجمع استروژن مازاد در بدن ایجاد میشه و کبد نتونسته اون رو تصفیه بکنه. بنابراین همونطور که میدونیم کبد مرکز پاکسازی سموم و پاکسازی هورمون‌ها و در واقع به نوعی یک کارخانه پسماند در بدن ما هست که آنچه که زباله هست، آنچه که سموم هست همه رو میگیره، تصفیه میکنه، مواد مفیدش رو نگه میداره، مواد مضرش رو از طریق صفرا دفع میکنه در روده و دفع میشه. بنابراین کبد بسیار مهم هست عزیزان. حالا این نشانه ها رو که شنیدیم و یاد گرفتیم، میخوایم ببینیم چرا بیماری های کبدی برای ما ایجاد میشه. عزیزانی که دوست دارن این مطالب به دست افراد بیشتری برسه، ممنون میشم ازتون که کامنت و لایک بدید و اسم شهراتون رو برای ما محبت کنید بفرستید. ممنون از همراهی قشنگ شما عزیزان. اختلالات کبدی عزیزان فقط مربوط به مصرف نوشیدنی های الکلدار نیست. برخی از موادی که ما مصرف میکنیم خصوصا مواد قندی عزیزان روی کبد ما اثر میذاره و مواد قندی که میگیم منظور فقط قند و شکر نیست. موادی که قندهای ترکیبی دارن مثل نشاسته، مثل نان، مثل برنج، مثل موادی که بیرویه ما داریم استفاده میکنیم و زمانی که قندها رو بیرویه ما وارد بدنمون میکنیم، این قندها بایستی پاکسازی و تصفیه بشن و این قندهایی که به صورت بیرویه وارد بدن ما میشن موجب زحمت زیاد برای کبد میشه و کبد اینها رو بایستی تبدیل بکنه. در مرحله اول کبد چرب میشه و چربی در کبد ایجاد میشه، در مرحله بعد التهاب ایجاد میشه و فیبروز و زخم ایجاد میشه و در مراحل بعدی سیروز کبدی. بنابراین یکی از علتهای اصلی مشکلات کبدی عزیزان نوع تغذیه ما هست. فست فودها، موادی که نگهدارنده هستند، در واقع مواد سمی هستند که نگهداری مواد غذایی رو افزایش میدن و موادی که در صنایع غذایی داره استفاده میشه که فقط زیبایی میخواد بده به مواد غذایی و جذاب بکنه اونها رو، اینها همش سمومی هست که کبد آسیب میبینه. بنابراین ما بایستی بلد باشیم که کبدمون رو چطوری پاکسازی بکنیم عزیزان. کبد ما
قابلیت ترمیم فوق‌العاده عالی رو داره و یکی از اعجازهای بدن ما اینه که کبد ما میتونه خودش رو به صورت کامل پاکسازی و بازسازی بکنه. این یکی از اون نکات امیدبخش به ما هست که کبد در هر وضعی باشه عزیزان میتونه خودش رو بازسازی و رفرش بکنه. فقط کافیه که ما بهش اجازه بدیم خودش رو پاکسازی بکنه. چطوری؟ اینجوری که میگم. یک، رفع یبوست. اول بایستی مسیر تخلیه مواد زائد از طریق کبد و مجرای صفراوی باز بشه که ویدیو یبوست رو گذاشتیم میتونید ببینید و روزی 2 بار بایستی حتما اجابت مزاج داشته باشید. 2، رقیق سازی خون. وقتی خون رقیق بشه عزیزان در واقع زحمت کبد کم میشه و پاکسازی بهتر انجام میشه. شما وقتی میخواین یک جایی رو تمیز بکنید تو خونه آب بیشتری میریزید. وقتی میخوایم خون و بدن و کبد رو تصفیه بکنیم و پاکسازی بکنیم بایستی آب بیشتری بنوشیم و نوشیدن آب خصوصا همراه با آنتی اکسیدان ها کمک میکنه به پاکسازی کبد. آنتی اکسیدان ها چیا هستن؟ آنتی اکسیدان ها میوه‌جات قرمز، میوه‌جاتی که خصوصا انار، رب انار، زرشک، تمشک، آلو قرمز، انگور سیاه یا قرمز، آلبالو، گیلاس، آنچه عزیزان قرمز هست از میوه‌جات و سبزیجات میتونه کمک بکنه با ما به شرطی که در یک دوره درمانی 2 تا 4 هفته‌ای ما خودمون رو بمبارد کنیم با مواد غذایی سالم و سبزیجات و میوه‌جات و از مصرف مواد کربوهیدرات دوری بکنیم. کربوهیدرات ها رو مطلق استفاده نکنید، کبد خودش رو پاکسازی میکنه. چیزهایی که در دوره درمان 2 تا 4 هفته‌ای نباید مصرف بکنیم عزیزان کربوهیدرات ها هستن: مواد قندی، نشاسته‌ای، سیب زمینی، برنج، نان و میوه‌جات خیلی شیرین، ماکارونی، نودل و مواد نشاسته‌ای عزیزان 2 تا 4 هفته مطلقاً استفاده نفرمایید. و کسانی که چربی خون بالا دارن فرآورده‌های حیوانی رو هم به حداقل برسونن و 90% مواد غذاییتون مواد غذایی گیاهی و خصوصا سبزبرگ ها، انواع کلم ها و سالاد ها و سبزیجات باشه و خصوصا کدو بسیار برای کبد خوبه. و در رژیم غذایی خودتون از مواد سولفوردار استفاده بکنید مثل سیر و پیاز، مثل ماهی های ارگانیک و دریایی. اینها رو در برنامه غذایی خودتون بذارید. روغن مصرفیتون حتما زیتون باشه در طول دوره درمانتون. من بیمارانی داشتم عزیزان که سیروز کبدی دچار شده بودن. باور بفرمایید با همین روش هایی که میگم خدمتتون بدون مصرف یک دونه قرص درمان شد و اتفاقا خودشون هم پرستار بودن و آزمایش‌های قبل و بعد رو هم چک کردیم و دیدیم کاملا سیروز برطرف شده. کبد عزیزان روی آرامش ما بسیار نقش مهمی داره. افرادی که کبد سالمی دارن خوش اخلاق‌ترن. کسانی که کبد سالمی دارن زندگی هاشون موفق‌تر، فکرشون بهتر کار میکنه. کسانی که کبد خوب و سالمی دارن راحت‌تر میخوابن، استراحتشون بهتره و کبد بسیار مهمه. کسانی که میخوان پوست خوبی داشته باشن عزیزان باز بایستی به سراغ کبد برن و پاکسازی کبد بکنن، خصوصا خانم هایی که دوست دارن در واقع پوست خوبی داشته باشن. البته یک نکته هم بگم خدمتتون، یک کرمی تولید شده، کرم بوتاکس، که اگر دوست داشتین کسانی که میخوان هم از درون پاکسازی بکنن و هم از بیرون در واقع تغذیه بکنن و کلاژن سازی، میتونن کرم بوتاکس پلاس رو از سایت دکتر گرین لایف که مورد تایید 100% بنده هست اون سایت و محصولاتشون در خارج از ایران استفاده کنن. در داخل ایران هم در سایت خانه احسان که لینکش رو دوستان میذارن میتونید برید و اون کرم رو استفاده بفرمایید. ممنون از همراهی شما عزیزان. امیدوارم جیگرتون حال اومده باشه از این ویدیوی جالب که برای تهیه اون خیلی زحمت کشیده شده. خدا نگهدار.